مداخل شیطان، مدخلهای ورودی شیطان به دل انسان 7 چیزه. من مختصر میگم. استاد فتحی یکن در کتابش قوارب النجات، قایق‌های نجات در زندگی دعوتگران میگوید مداخل ورودی شیطان به دل انسان، اینجا میگه خارج کردن چرک‌های دل که دل رو مسموم میکنه از صفات مذموم که سبب قساوت قلب میشه. میگه 7 است: الکبر، الغضب، الشهوه، الحسد، البخل، العجله. یک بار دیگه: الکبر، تکبر. اگر بر دل مسلط شد خلاص. تواضع حیات قلبه، تکبر نابود کننده است. این دغل قلبه، قلب آلوده میکنه. تکبر تعریفش چیه؟ تحقیر مردم و رد کردن حق. این تفسیر حدیث پیامبره. الغضب گفته از غضب از شیطانه. اگر شما رو عصبانی کرد بر دل وارد میشه دیگه، دل رو منفعل میکنه. بلا فاصله برو وضو بگیر، چون شیطان از آتشه و آتش با آب خنثی میشه و بهترین عامل خنثی کننده غضب وضوست و جابجا شدن و استغفار کردن از اون حالت. و در حال غضب و خشم هیچ موقع تصمیم نگیر و تربیت نکن. سوم الحسد، تمنای زوال نعمتی در برادری. اگر اون نعمت زائل شد تو خودت هم بی نعمت میشید. بلکه بگو خدایا به اون دادی، برکت در زندگیش بنداز، در نعمتش. به منم از خزینه خودت مثل اون بده، بدون که از اون کم بشه. چه اشکال داره اون داشته باشه تو هم داشته باشی. از شهوت علما میگن 3 تا شهوته. شهوت النفس، شهوت نفس، هرچی چشم ببینه دلم هوا میکنه. این مال من باشه، اون مال من باشه، اگه این مال من باشه چقدر خوبه، اگه این بوتیک مال من باشه، این ماشین مال من باشه. شهوت البطن، شهوت شکم، دیگه خودتون میدونید شهوت شکم یعنی چی. و شهوت الفرج، شهوت شرمگاه، نه اون شهوتی که با ازدواج و در مسیر خودش قرار بگیره. این چند تا شد؟ 4 تا. بخلم بر دل وارد میشه. میگه اگه انفاق کردی فقیر میشی. و انسان بخیل همیشه بدبخته، همیشه بیچاره است، همیشه عاجز و درمانده است. نه از روی نداری، از روی این که نمیتونه دلی داشته باشه که بریزه بیرون، سخاوت داشته باشه. بخل، سوء الظن. 6م سوء الظن، بدگمانی. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند هیچ خیری معادل این 2 خیر نیست. بدگمانی به خدا و خلق خدا میگه بدترین شره، از اون دیگه شر بدتر وجود نداره. این حدیث پیامبر صلی الله علیه وسلم. بدگمانی انسانو از خدا دور میکنه و بدگمانی انسانو از خلق خدا دور میکنه. ما باید حسن ظن داشته باشیم به هم تا بریم تو آغوش هم. این میخواد به من نزدیک بشه، حتما طمعی داره، حتما قصدی داره، حتما فلانی داره. نه با اینا نمیشه، اینا فلانن، اینا